به نام یاد خدا به جلسه هشتم یعنی جلسه آخری کتاب لیتس 6 خوش آمدین و با انتهای جلسه ما سیستم لیتس را به اتمام میرسانیم و اگر خواست خدا باشه انشاءالله کتاب های امریکن انگلیش یا کتاب های هیدویره شروع میکنیم. به هر صورت امیدوار هستم از این درسایی که خدمت شما ارائه کردیم مطالب را مختار باشیم و توانسته باشیم در حد مشکلات شما را رفع بکنیم با شما را با انگلیسی آشنا ساخته باشیم. Unit 8 بخش هشتم In the future عنوان درسمون است یعنی میشه در آینده. Let's talk به صحبت بکنیم. پس گوش بگیریم دیالوگی داریم چی است. Future. Let's talk. A. Listen and say. If you could go anywhere, where would you go? I would go to Egypt. Why? I'd like to see the pyramids. What about you? Where would you go? I'd go to Antarctica. Why would you go there? It's cold. I'd like to see penguins. If you want to see penguins, we can go to the zoo. That's true. The zoo is warmer than Antarctica. خب در درس هفتم ما در مورد ای کاش خواندیم. به طور مثال میگفتیم ای کاش که این کارم میکردم، ای کاش اون کارم میکردم و جملهش هم بود I wish, he wishes, she wishes, they wish, you wish. اینجا گفته جینی if you could go anywhere where would you go. گفته اگر میتونستی هر جایی بروی where would you go کجا میرفتی. گفته I would go to Egypt میخواستم با چی برم؟ با مصر برم. Why؟ چرا؟ I'd like to see the pyramids ما مایل بودم که چی را ببینم؟ اهرام را ببینم. and then میگه what about you در مورد شما چی؟ where would you go کجا میرفتی؟ I'd go to Antarctica ما با انتارکتیکا میرفتم. Why would you go there چرا آنجا میرفتی؟ It's cold سرد است. جینی در جواب میگه I'd like to see penguins من مایل بودم که چی را ببینم؟ پنگوئن ها را. and then میگه if you want to see penguins we can go to the zoo اگر میخواهی پنگوئن ها را ببینی ما میتوانیم به باغ و وحش برویم. جینی میگه that's true درست است. The zoo is warmer than Antarctica یعنی باغ و وحش گرمتر از چی است؟ انتارکتیکا است. جمله would یک نوع مودال ورب است که میتونیم به شکل درخواست هم استفاده بکنیم و همچنان به شکل جمله‌ای که یک ذره مؤدب‌تر باشه بتونیم استفاده بکنیم و همچنان در گذشته هم میتونیم استفاده بکنیم. یعنی شکل گذشته will would است. پس اینجا وقتی کوچکش کنیم خردش بکنیم اختصارش بکنیم چی میشه؟ I would میشه I'd. خب practice the word ask and answer تمرین بود کلمات و پرسیم پاسخ بدیم ببینیم که چی هست اینجا. Number 1. The Amazon jungle. Number 2. Mount Everest. Number 3. The bottom of the ocean. Number 4. The pyramids of Egypt. Number 5. The moon. Number 6. The equator. خب ببینین اینجا که همون جمله که داشتیم میگفتیم اگر میتونستی هر جایی بری کجا بری؟ کجا میرفتی؟ میگفتیم if you could go anywhere where would you go. اما اینجا داریم گفته جملاتی که تصاویرها همراه با کلماتی که اینجا هست البته جایی است که میتونستین بروین یا میخواین در آینده بروین. The Amazon jungle جنگل آمازون. Mount Everest کوه Everest. The bottom of ocean The bottom of ocean یعنی انتهای اقیانوس. The pyramids of Egypt اهرام مصر.
the moon مهتاب the equator خط استوا. گفته if you could go anywhere where would you go؟ اگر میتونستی هر جایی بری کجا میرفتی؟ I would go to the Amazon jungle. من مایل بودم که یا به جنگل آمازون میرفتیم یا مثلا میگیم که I would go to the equator. I would go to the moon. به همین راحتی. Lesson and saying گوش بگیریم و بسریم آهنگی که داریم اینجا. If you could go anywhere. If you could go anywhere, where would you go? I'd take a plane to Mexico. If you could buy anything, what would you buy? I'd buy an airplane and learn how to fly. If you could be anything, what would you be? I'd be a tiger running up a tree. If you could do anything, what would you do? I'd have a party and I'd invite you. خب گفته if you could go anywhere اگر میتونستی هر جایی بروی. If you could go anywhere where would you go؟ اگر میتونستی هر جایی بری کجا بری؟ کجا میرفتی؟ I'd take a plane to Mexico. ما یک طیاره یا هواپیما به مکزیکو میگرفتم. If you could buy anything, what would you buy? اگر میتونستی هر چیزی بخری چی میخریدی؟ I'd buy an airplane and learn how to fly. ما یک طیاره میخریدم و میآموختم چی کنم؟ پرواز بکنم. If you could be anything, what would you be? اگر میتونستی هر چیزی باشی چی میتونستی باشی؟ I'd be a tiger running up a tree. مایل بودم که یک پلنگ باشم یا تایگر باشم که به درخت بالا باشم. If you could do anything, what would you do? اگر میتونستی هر چیزی انجام بدی چی انجام میدادی؟ I'd have a party and I'd invite you. مایل بودم محفل داشته باشم و مایل بودم که یا میخواستم که تو چی کنم؟ دعوت بکنم. ببینید جمله if you could یکی از فقط بعد از این جملاتی که تبدیل کرده فعلی است که اینجا تغییر داده. به طور مثال من میگم با جای buy sell میارم درست فروخته. اگر میگفتم اگر میتونستی هر چیزی را بفروشی چی میکنی میفروختی؟ به همین راحتی سوال رو میتونستیم تکمیل بکنیم. یا به طور مثال با جای go به طور مثال من میتونم یک جمله clean دارم تمیز کردن درست؟ اگر ولی anywhere هر جایی یا میتونستیم بگم everywhere هر جای. If you could clean anywhere اگر هر جایی را تمیز میکردی where would you clean کجا را میتونست تمیز بکنی؟ به همین راحتی. اگر با این درس مشکل نداره I can do this lesson. Let's learn بیاموزیم. پس ببینیم که چی داریم اینجا. The words. Number 1. Go to Antarctica. Number 2. Go to Mars. Number 3. Meet a TV star. Number 4. Meet a sports star. Number 5. Buy a pony. Number 6. Buy a motorbike. Number 7. Go kayaking. Number 8. Go skydiving. خب ببینین اینجا جمله اول من است. عبارت اولا go to Antarctica به انتارکتیکا رفتن. go to Mars به مریخ رفتن. meet a TV star یک ستاره تلویزیون ملاقات کردن. meet a sport star بازیکن ستاره ورزش ملاقات کردن.
buy a pony یک پونی خریدم. buy a motorbike موتورسیکل خریدم. go kayaking با قایق رانی رفتن. go skydiving با skydiving رفتن. make sentences گفته جملات بسازیم. the children are dreaming اطفال در حال رویا پردازی هستند. what would they do if they could do anything آنها چی انجام میدادن اگر آنها مایل بودن چی انجام بدن اگر آنها میتوانستن هر چیزی انجام بدن. خب این ببینید این موتوربایک ده یا به طور مثال میگیم چی میگیم I would buy a motorcycle یا I would go to Mara یا I would go kayaking. با جملاتی که اینجا هست go to Hawaii meet a TV store buy a bird sell a boot meet a sport store go to New York fly a helicopter go rafting. با جملاتی که میتونید از دوستایتون پرسان بکنید به طور مثال if you could do anything what would you do اگر میتونستی هر چیزی انجام بده چی انجام میدادی یا مایل بوده چی انجام بده. یا به طور مثال میگیم که I would go to Hawaii I would meet a TV store I would buy a bird I would sell a boat. اینا رو میتونین با سوالی که اینجا هست از دوستتان پرسان کنید. lesson and chain گوش بگیرین و بسارین. if you could do anything جمله که تکرار شده اینجا If you could do anything. If you could do anything, what would you do? I'd climb Mount Everest from Kathmandu. I would. If I could. I would. If I could. If you could speak any language, what would you speak? I'd speak French, English, Japanese, and Greek. I would. If I could. I would. If I could. If you could buy anything, what would you buy? I'd buy a little plane and learn how to fly. I would. If I could. I would. If I could. خب ببینین گفتم if you could do anything what would you do اگر میتوانستی چیزی انجام بدی چی مایل بودی انجام بدی. I'd climb Mount Everest from Kathmandu مایل بودم که با کوه اورست بالا شوم از کاتماندو. I would مایل بودم if I could اگر میتوانستم. I would مایل بودم if I could اگر میتوانستم. If you could speak any language what would you speak اگر میتوانستی هر زبانی را صحبت بکنی چی مایل بودی صحبت بکنی. I'd speak French, English, Japanese and Greek مایل بودم که فرانسوی، انگلیسی، ژاپنی و یونانی صحبت بکنم. If you could buy anything what would you buy اگر میتوانستی هر چیزی بخری چی میخریدی. I'd buy a little plane and learn how to fly مایل بودم که یک طیاره یا یک هواپیمای کوچک بخرم و بیاموزم چگونه پرواز بدم. اگر با این درس مشکل نداریم میگم I can do this lesson میتونم این درس انجام بدم. Let's learn more بیا که بیشتر بیاموزیم. Roll a die move your marker follow the direction at the top of page 71. ببینیم صفحه چندم هستیم اینجا صفحه 70 است. خب دایرکشنی که هست شما از رو شروع میکنین به این مسیرهایی که اینجا هست. از این دایرکشن ها یا از این مسیرهایی که هست یا این دستورالعمل هایی که هست شما اینجا انتخاب میکنین و نظر به یا شما جوابایی که اینجا هست انجام میدین. به طور مثال I have آمده شروعش هست I have ولی اینجا چی گفته؟ باید گفته ask a question یک سوال پرسان بکنی. چی پرسان میکنی؟ میگم where you have been با جمله‌ای که باید با have بیاید. درست است؟ سوال که اینجا ذکر شده سوال شما قسم جور میکنین ask a question. سوالتان چگونه است؟ با زمان حال کامل است.
میگیم Have you been to Egypt؟ آیا به مصر بودی؟ اگر بود میگه Yes I have. ولی من بود. اگر نبود میگیم No I haven't. نخیر نبود. سوال دومش دایرکشن دومش است Answer the question. سوال جواب بده. سوالش چی است؟ گفته What did you do yesterday؟ دیروز چی انجام دادی؟ دیروز چی کار کردی؟ میگیم I went to school. به مکتب رفتم. به همین راحتی میاین از پایین از دایرکشن ها انتخاب میکنین و چیزایی که اینجا گفتن دوباره میرین و جوابا را میدین تا انتها. به همین راحتی که خیلی ساده و خیلی هم راحت است. خب let's read. بیا که بخوانیم. Listen and read along then read again. Future wishes. آرزوهای آینده است. If you could do anything, what would you do? پس ببینیم که چی گفتن. Listen and read along. Then read again. Future wishes. If you could do anything, what would you do? Sophia, age 13, Denmark. If I could do anything, I'd go surfing. I live in the mountains, but I love the beach. I'd love to learn how to surf. Peter, age 13, Germany. I love playing music. I've played piano since I was 6. Now I want to learn how to play the French horn. If I could buy anything, I'd buy a French horn. Maria, age 15, Colombia. I travel around the world. I take this suitcase. I want to go everywhere and see everything. خب جمله که اینجا هست گفته If you could do anything, what would you do؟ چی انجام میدادی؟ اینا را از این 3 نفری که به اسمهای سوفیا، پیتر، ماریا است پرسان کردن. سوفیا چند ساله است؟ Age 13. 13 ساله است. کجاییست؟ دنمارک است. گفته If I could do anything. اگر میتوانستم هر چیزی انجام بدم. I go surfing. و موجسواری میرفتم. I live in the mountains, but I love the beach. من در کوها زندگی میکنم اما ساحل خود دوست دارم. I'd love to learn how to surf. مایل هستم بیاموزم چگونه موجسواری کنم. پتر چند سال است؟ اینم 13 سال است. از کجاست؟ جرمنی است. I love playing music. دوست موسیقی را یا نواختن موسیقی را دوست دارم. I played piano since I was 6. زمانی که 6 ساله بودم پیانو می نواختم. Now I want to learn how to play the French horn. حالا من میخوایم بیاموزم چگونه یک شیپور یا همو چی میگیم بالای موسیقی است. معمولا شیپور بگیم بهتر است. حالا من میخوایم بیاموزم که چگونه شیپور فرانسوی را پخش بکنم یا بنوازم. If I could buy anything. اگر میتوانستم هر چیزی بخرم I'd buy a French horn. مایل بودم که چی میخردم؟ یک شیپور فرانسوی. ماریا چند ساله است؟ 15 ساله است. کجاییست؟ کلمبیا است. I travel around the world. مایل بودم که در اطراف دنیا یا در سراسر دنیا سفر بکنم. I take this suitcase. مایل بودم که این سوتکیس را چه کنم؟ بگیرم. I want to. اینجا که سوتکیس ما میگیم بکس دستی، چمدان یا هر چی که است. معمولا لباس ها و کالاها اینجور چیزا داخلش انداخته میشه. I want to go anywhere. I want to go everywhere and see everything. میخوایم هر جای برم و همه چیز ببینم. کلمات جدید French horn شیپور فرانسوی everywhere هر جای anything everything هر چیز. سوال درست انتخاب کنیم. گفته Where would Maria like to travel؟ ماریا کجا مایل است که سفر بکنه؟ everywhere هر جای to the beach به ساحل.
ماریا کی است؟ ماریا شخص سوم. کجا میخواست برود؟ میخواست هر جای برود. What instrument would Peter like to buy? چی وسیله؟ اینجا instruments وسیله یا اسباب موسیقی است. چی وسیله یا اسباب موسیقی پیتر مایل بود که چی کنه؟ بخره. پیانو یا فرنچ هورن یا موشیپور فرانسوی. Understand the vocabulary. فهمیدن لغات. I love playing music. من نواختن موسیقی را دوست دارم. What does playing music mean? معنای نواختن موسیقی چی است؟ تصویر A است، B است یا C است. پس میگیم A. Ask your partner. از پارتنرتان بپرسیم. گفته if you could go anywhere where would you go? اگر میتونستی هر جای بری کجا میرفتی؟ If you could buy anything what would you buy? اگر میتونستی هر چیزی بخری چی میخریدی؟ Listen and write. Do you hear OR or you are? مشهور را چی میگه در انگلیسی؟ surf. چی میگه؟ you are. شیپور را چی میگیم؟ horn. OR. و رنگ بنفش چی میگیم؟ purple. Learn about word, read and write. بیاموزین در مورد کلمات، بخوانین و بنویسین. اینجا ببینین suit case شده، یعنی دو لغات یک جا شده، compound شده یعنی ترکیب شده و یک لغات دیگه را تشکیل داده. اینا را میگن compound word، کلمات ترکیبی. اینجا سوت لباس معنا میده. کیس جعبه را وقتی میگیم سوت کیس جعبه لباس یا چمدان میگیم یا بکس لباس. بین بگ. بین دو لغاتی که اینجا ذکر شده. بین لوبیا، بگ هم شده پاکت لوبیا. یا بک پشت، پک کوله یعنی کوله پشتی یا مو بکسی پشتی یا بیک پشتی. رین باران، بو ابرو یعنی رنگین کمان یا کمان. پن کیک، پن تابه را معنا میده. کیک هم کیک است که کیک تابه‌ای. اگر با این درس مشکل نداره میگم I can do this lesson. میتونم این درس انجام بدم. خب اینجا هم یک معمای شکار معمای دیگه داریم. پوش بگیریم که چی گفته اینجا. Pet drawings. Mystery Hunters. Matt and Megan's blog. The Nazca Lines. Mysterious Drawings. In the Nazca Desert in Peru, there are hundreds of giant drawings of animals and shapes. The drawings are thousands of years old and very large. Some are almost 1 kilometer long. You can easily see the lines when you walk in the desert, but on the ground, they just look like lines in the dirt. You can only see the pictures from high in the sky, and they were drawn long before there were airplanes. Who made the Nazca drawings? How did they make them? And who looked at them from the sky? It's a mystery. خب ببینین اینجا چه گفته. The Nazca line. خطهای نازکا. Mysterious drawing. با رسامی معمایی یا رمزرازی. In the Nazca Desert in Peru, there are hundreds of giant drawing of animal and ships. در صحرای نازکا در پیرو صدها نقاشی های بزرگی از حیوانات و اشکال وجود دارند. The drawing are thousand of years and old and very large. رسامی ها 1000 سال قدامت دارند، قدیمی هستند و بسیار بزرگ هستند. Some are almost 1 kilometer long. بعضشان تقریباً 1 کیلومتر درازی دارند. You can easily see the lines when you walk in the desert. شما با سادگی میتوانید خطها را ببینید زمانی که شما در صحرا قدم میزنید. desert که ترجمهش کردیم صحراست.
but اما on the ground در زمین they just look like lines in the dirt. گفته در زمین آنها فقط شبیه خطها در خاک معلوم میشن یا دارمو کثافت معلوم میشن. You can only see the picture from high in the sky. شما تنها میتوانید تصاویر از ارتفاع در آسمان ببینید. And they were drawn long before there were airplanes. و آنها خیلی قدیم رسامی شده بودند قبل از اینکه یا پیش از اینکه طیاره ها باشند. طیاره ها وجود داشته باشند. Who made the نازکا drawing؟ کی نقاشی ها یا رسامی های نازکا را ساخته؟ How did they make them؟ چگونه آنها را ساختند؟ And who looked at them from the sky؟ و کی آنها را نگاه کرده از آسمان؟ It is a mystery. این یک چی است؟ یک معماست یا راز است. The condor است، the spider است، عنکبوتی که اینجا میبینید، کندوری که اینجا میبینید در تصویرش. و another view of the Nazca area. کلمات جدید desert صحرا، hundreds صدها، thousand هزار، 1 kilometer long 1 کیلومتر طولانی یا امتداد. نوبت شما چی است؟ Have you ever seen ancient drawing؟ گفته آیا گاهی رسامی باستانی را دیدین؟ Who drew them؟ کی رسمش کرده؟ What do you think؟ چی فکر میکنید؟ Write your opinion. مفکوره و نظریتون رو بنویسین. Where did you see them؟ کجا دیدین آنها را؟ What do they mean؟ آنها به چی معناست؟ این بود از درس 8 کتاب لیتگوی 6 و از انتها یا جلسه آخری کتاب. و در اینجا ما کتاب‌های ما را به اتمام میرسانیم. تا کتاب‌های بعدی الله یار و یاورتان ما را همراهی بکنین و کنار ما باشین.